آسمان در اختیار ایران است. رادارها و سامانه‌های بومی، متخصصان کارکشته داخلی و هوشیاری همیشگی این شعار را عملی کرده. در کنار اینها قدرت ایران در ساخت پهپادهای گوناگون با قابلیت‌های متنوع و ویژه را هم باید به جمع توانمندی‌های هوایی کشورمان افزود. گزارشی که می‌بینید روایتی از خلق حماسه‌ای کاملاً ایرانی است. خط مقدم یعنی دست به ماشه و چشم در چشم دشمن. ایران در خط مقدم است. ثانیه به ثانیه چشم در نگاه دشمنان این مرز و بوم. بیدار و آماده در 3700 نقطه پدافندی. ابابیل‌های حامل گدازه‌های آتش برای چشم دشمن و برای قلب دشمن. اینجا مسیری محرمانه کیلومترها در دل کویر. اجازه یافتیم یکی از آشیانه ها را ببینیم. آشیانه عقاب‌های پدافند. اطراف ما ناامنی در حالی موج میزنه که کسانی که ادعای آوردن امنیت دارن در اون کشورها حضور دارن، اما در جمهوری اسلامی ایران امنیت موج میزنه چون مستقل هستیم. فرمانده گفت این توانمندی ارمغانی است برای مردمی قهرمان. پرنده ها اینجا کاملا هوشمندند. مراکز پدافندی در سراسر ایران اسلامی با سامانه فرماندهی و کنترل یک پارچه بومی دست در دست همند. شاید دشمن فکر بکنه که میتونه به ما حمله بکنه، اما سوال اصلی اینه چطور میخواد جان سالم بده. امروز فقط میخواهیم از پهپادهای قرارگاه بگوییم. قرارگاه پدافندی با نام خاتم الانبیا که انواع طیف‌های راداری و سامانه‌های موشکی را در خود جای داده است برای امنیت پاکترین و آرامترین آسمان غرب آسیا، آسمان ولایت. حالا از آسمان ولایت نگاه کن. سرتاسر جغرافیای ایران اسلامی مملو از آشیانه عقاب‌های پدافندی است، بدون سرنشین‌هایی که لحظه به لحظه آماده‌اند، آماده شناسایی، آماده رهگیری و آماده رزم و انهدام هر متجاوز. و اینجا تنها گوشه‌ای از ایران اسلامی است. کسی باور نمی‌کرد قرارگاه دریایی از پهپاد داشته باشد. کسی باور نمی‌کرد جای جای ایران اسلامی عقاب‌ها در آشیانه خود آماده شکارند. اگر نیاز باشد هواپیمایی با موشک زده می شود مانند هرمس. اگر نیاز باشد هواپیمایی با جنگ الکترونیک بر روی زمین نشانده می شود مثل آرکیو 170. اگر نیاز باشد هواپیمایی با سرنشین با 108 نظامی ناتو در جمهوری اسلامی ایران به زمین نشانده می شود و عذرخواهی می کند مانند ایساف در سال 93. و اگر نیاز باشد حجم انبوهی از عقاب‌های تیز پرواز پدافند هوایی بر جان دشمن فرود خواهد آمد. هر عقاب نامی دارد، هر عقاب وظیفه‌ای. برخی جنگاورند، برخی رهگیرند، برخی در شناسایی هدف و جنگ الکترونیک حرفی برای گفتن دارند و همه در لحظه رزمنده‌ای پرتوان برای پدافند. آنچه را که امروز دیدیم و شما ملاحظه کردید در مدت زمان کمتر از 7 سال طراحی، تولید، مستقر و مأموریت انجام می‌دهد. در دل کوه‌ها، میان دشت‌ها، در قلب دریا و هر نقطه‌ای که ذهنت یاری کرد شاید آشیانه‌ای باشد. آشیانه عقاب‌های پدافند. این خبر نخستین بار است که به گوش دنیا میرسد. پیامی دارد. دست و پنجه نرم کردن با جمهوری اسلامی ایران یعنی واقعه تبس. چینش مراکز پدافندی در سراسر جغرافیای این مرز و بوم دائما در حال تغییر است. برای همین نقشه های شوم دشمن در ابتکار عمل ما دفن شده است.
هواپیمای پنهانکار لبه تکنولوژی استکباره. وقتی به اون اخطار میدی و اون با عذرخواهی منطقه رو ترک میکنه، یعنی شما ابتکار عمل دشمن رو یک ضرب در قرمز زدید. وقتی موشک‌های دوربردش در دید رادارهای استراتژیک برد بلند شما باشه، یعنی شما لبه تکنولوژی استکبار رو به چالش کشیدید. فرمانده جوان با جوانترین سازمان نظامی ایران اسلامی 24 ساعته پایه‌کار امنیت آسمان ماست. تنها سازمانی که جوان هست و نوپا هست و در حال مأموریت هست و بیشتر از هر سازمانی گسترش داره، یعنی 3700 نقطه قرارگاه پدافند هوایی است با اختیارات فرانیرویی، با نیروهای خستگی ناپذیر، متعهد، متخصص و با انگیزه. اینجا کهکشانی درمانده است از هیبت بچه‌های پدافند. ما یه اصطلاح داریم میگیم پدافند از اونجایی شروع میشه که آسفالت تموم میشه. تا چشمان تیزبین پدافندیان ارتش هست آسوده باشه. این چشمان بیدار قرارگاه پدافند هوایی از نوع پهپاد همیشه آماده است. سرمایه اصلی نفت نیست، سرمایه اصلی جوانان ما روی زمین هستند. از فکر اونها، از ذهن اونها بال و بدنه‌ای طراحی شد که هیچ کشوری به ما نمیفروشه. ایمان مرآتی، خبرگزاری صدا و سیما، یکی از آشیانه‌های عقاب‌های تیزبین پدافند در ایران اسلامی.